این از هم بته ها اکا تازه ای دودارش میشم دودار تازه هم بته ها زنش بته ما در همه خونه موندیم درش محکم کردیم اینجا یک زندگی خوب بهتر همین سحر میبرومد نماز شام میدرومد حتی در کجا چی میخورد چی میپوشید چی میگشت نه فقط سحر بگاش همین شب در خونه روز میکرد تمام اینا امروز مادر جان ریمون یگون چی نداشت اینا نگاه کنید اسپیشالی برای این ولد نیکالیسکا هم برومد السلام علیکم اکا چخلی خوب هستی تنج هستی اینا بچه‌ها را بگیم همه کسایی از زنت بتن ها احمد چون نگوی زنت بتن ها خیلی در زندگی شاید مادر میگفت یک فرزند میخلای یک تدیگرش خوب میشه این دو دی خدای یگون وقت انسانیت نمیخواد که یگون فرد پریچوسکا کرده میتونی ها بیا دست کش پریچوسکا کی چطور میکنی ای طرف بنویسن همه چیزا ما از فکر شما میگیریم سرازو بدرویم بنویسن یا لایک کامنت را درک نداره خاطر اینه دوداری ما نام چی بود مرکز خدمترسانی زیارتشاه طول یک چند وقت میشود که توبت گیمرید را بهر میزاجان خود کشاده اعلان کرده است. شخصانی که در مسکو و مسکوفسکی اوبلاست میباشند میتوانند که به سراغ ما انا همون دکان خاکسارانه تاجیکانه ان شاء الله مراجعت کنند برای توبت گیمرید. توبت گیمرید وابسته از حالت بیمار بوده از 4 تا 8 ساعت دوام میدهد و با داروهای گیاهی که از کتاب ابو علی ابن سینا گرفته شده است توبت کرده می شود. چون همیشگی برای توبت گیمرید حجامه و دریافت کردن داروهای گیاهی به دکان خاکسارانه ما تشریف آورید. تنتان صحت باشه. السلام علیکم دوستان و هواداران سامانه رحیم پروداکشن. دوستان عزیز امیدوار هستم تنسیت خانه آباد هستین. خداوند نگهبان هر یکی ما و شما باشد. امروز در برف اول قرار داریم در ناحیه فرخار در طرف قزلسو با دیدار بینیم مادر عزیز آمدیم که دو فرزند مایور داشت یکی دختر بود دیگری پسر. این خونه که میبینید در نوار یک ما همین را منظور شما گرداده بوده که مادر عزیز زندگیش در همیجا میبره زمستونا عذاب میکشه بالاش اندوه داشت کیلومتر امروز میبینیم با دستگیری جلب صاحبکاران نفرانی که در کار خیر سهمی خودشون گذاشته نه مادر جان امجد مادر جان کو سلام علیکم خوب هستین تنج هستین سلامتی خوبن با همراهی همین صاحبکاران نفران ناحیه فرخار دوشنبه مردم غریب دستگیری کردن الحمدلله ما بالای خانه را پوشاندیم یک کلبه‌اش آباد کردگیم میگه کو شنیدن که بود مانند دیدن حاضر در نوار خودتون میبینید از همه احترام خواهش میکنم یا لایک کامنت را دریغ ندارین امروز نوار خوب میشه که یک مادر عزیز در خانه که در سردی بود امروز در یک مکان گرم و آسایشته زندگی میکنه خوبی مادر جان تنجی سلامتی و خوبن این زندگی چقدر ای خونه کنه که طول چندین سالها عذاب و درد غم در همه جا بود ای خونه با خونه نو گذشتین انشالله که دیگه غم و درد در همه خونه موندیم درش محکم کردیم اینجا یک زندگی خوب بهتر اجازه دست ما وارد خونه چیم یک بار دیگر ایشام تیم دوستان عزیز این چخلی که میبینیم حاضر ما وارد خونه میکنیم این خانه در نوار کردگی بود فقط پیش زدگی نبود مادر جان ریمون یگون چی نداشت اینا نگاه کنید اسپیشالی برای این ولد نیکالیسکا هم برومدن همون کردگی برای برآوردنش اینا نگاه کنید روان هم اول همه خونه زبور ای ماشاءالله انا السلام علیکم اکا چخلی خوب هستی تنج هستی این اکا رمضان همی بودن اکا رمضان هم چخلی اکا رمضان سلامتی خوب نسرین خوب ما چند برو میل خطا نیفتیم سلامتی اکات خوبن شناختی مرا ها ای قند شب زنه دوستان عزیز چخلی که مادر میگفت که دو فرزند مایی دارو اکا رمضان که همه مردم قزلسون میشناسن یگون نفر نیست که برادر نشناسه همین سحر میبرومد نماز شام میدرومد حتی در کجا چی میخورد چی میپوشید چی میگشت نه فقط سحر بگاش همین شب در خونه روز میکرد تمام اینا امروز با قفش کردیم اینا برادر عزیز نفرای مردم قزلسو بخشون زندگی برادر نرز خوب بهتر میدونن نفری که دیگری میبینه اینا خواهر عزیزی ما چند ساله بود مادر جان 25 خواهر عزیز ما میشه اینا 25 سال در همیجا منزلی که زیست میبینه الکینا پیچکای اوچگی را زدگیان همه خوب ریمونت خوب انشالله که باوری دارم که اویله یکی از اویله‌های خوشبختانه که در یک روز سردی و همه خنکی امروز یک جای خوب در تریزوی پلاس که همشه با جلب صاحبکاران مردم غریب نفرانی که در کار خیر سهم گذارن دستگیر کردن انا که صحبت خوب بهتره همراه مادر آغاز میکنیم اینا دوستان عزیز نگاه کنه که خانه مادر چه خیلی زیبا و آزاده
اینا تو حتی پرداش همشه خوب بهتر کردگی. نه خواهرچه عزیز ما پیشکه همه الحمدلله عجب بود. این فرزند دیگریش که همه میشناسه در همجا، حتی تلویزیون همش زدگی خوب و بهتر کردگیان. دوستان عزیز، اکه رمضان جان مادر عزیز امروز در نوار پدرشون نیستن، چون که از پای رزق روزی از پای کار بر اومدگیان و خواهرچه عزیز اکه رمضان بسیار میشناسن و حتی همراه همین برادر عزیز ما صحبت کردیم نیتی زنگیری داشته. میگه اکه من از زن بودیم. اکه رمضان جان زنگیری ها یگان عروس داری کی را نغز میبینی یگان تنها داری. اینا بچه ها را بگیم همه کسی یا زنت بتن رحمت چون نگوی زنت بتن میفورد زن بگیری یا ایوداش اومده میکنی زن اخرامده پشونده میتونی یگان جا کار میکنی با ای صحبتی ما ای خرسان چی ده مادر جون خرسان چی ده نگاه که ایش تماما گپ زده نمیتونه. دیدن دوستان عزیز خرسنده باور کنید گپ زده هم نتونه که خیلی میفهمه عصب کار میکنه همه را میفهمه که نگاه کنه که خرسنده این از هم بته اکه تازه ای دودارش میشه دودار تازه هم بته زنش بته توی کنه رقص بازی کنه. دیدن دوستان عزیز الحمدلله همه را میخوره. فرزند پدر یک نعمت نایافتنی است میگن دوستان عزیز. به همین خاطر خیلی در زندگی شاید مادر میگفت یک فرزند میخلای یک تقدیرش خوب میشه. این دادی خدای یگان وقت انسانیت نمیخواد که یگان فرزندی معیوب یگان فرزندی که تنش با عذاب درمان باشه. مثال خداوند میگه هیچ وقت مثال فرزند ما تنش صحت تا شفای کامل کنه که مادر نگاه کنه که در زندگی به نهایت کنه. همه وقت آرزو میکنیم که بچه داشتیم بچه چه دختر مثال میگیم که ای مردم ای شوهر میکنه میره بچه در قنات مونای نگاه بین مونده کنه. لیک امروز نگاه کنه که مادر نفری که باید امروز شهر بچه کار کنه در مسکو یا در وطن در کجای باشه نباشه امروز متاسفانه درباره مادر خیلی خطاب میدونه. دوستان عزیز به عزت نفس یگون کس نمیرسیم. خداوند به همه فرزند سالهای فرزند خوب و بهترین نصیب کنه. این هم حکمت الهی خداوند رزق به یک واسطه به یک واسطه برای مادر عزیز میرسونه. و مادر جان ان شاء الله ایده زن میبره یگون نفر پیدا شوه میگیره زن هر روز مرا میگه چمن ازم با زن نگیری که بعد در خونه مونی بود در سری و چه ببرای برای دیگر بسی خونه دا انی باید تاریخ تا پرچوسکا کرده میتونی ها پیا دست کش پرچوسکا کی چتر میکنی ای دوستان عزیز گوش کن. ایجاد صاحب کاران برادران خدمت نفران خیرخواه همه توی ابتدا و قدر پول در رسخود نمیشه. همین ممکنه که دختردارش هم میگه دخترم خیلی پدرکم میتونش ما تشکیل کنیم نون و آشه توی تماشاشه انیق میگیری آخیان. اینا دوستان عزیز و مادر جان یگون کس میویم اگر که تشکیل کنه نه رسخوده توی وگردن میره سر خورا یگون دختر یافته میتونه که کنه نه شرایط بیایم هست یگون نفرایی که خیلی یگون رو نبلودات کردگی هست این مثال دیدگی که اینا دوستان عزیز امی خیلی هر کس میگن پوتا بچه کروپا درست که هست نفرایی که مثل امی درماندن خیلی خوبه انشالله که بهترین میشه. و این سره که مادر دیگر پسر نداره که بگیم برای خونه جنگ دوام میشه و برای ایش میشه. همین پدر و مادر این مثال همین فرزند اگر که زنی خوب بهتر باشه انشالله که همه کردگی و پدر مادر برای که برای فرزند. اینا دوستان عزیز یگان نفرایی که در همین کار خیر میخواین که توی همین رکنین دستگیری کنین دوستان عزیز فکرتون در کامنتر بنویسین. با ما پفتون میم نوار میکنیم میگیم اسقلی میره رنگ توی چیله را کردگی بدیم تو ای اوش نوار همش منظور شما میگردونیم که شما ببینید راحت کنه که یک نفری دردمند یک نفر نیازمند صاحب یک زندگی خوب شید. هم خلاصه مادر جان توی تماشای همین را ببینیم. همه مادر میگه که خداوند پیش جان میگفتن توی تماشای فرزندام ببینم با آرزوش برسه انشالله میرسه. مادر جان مینداری خدمونه شخصا با اون افرادی که همین دونی خونه را ریمونت کرده. مادر جان نامش کی بود؟ اکه خسرو جان الله برکتش دیا. ما را نگفت که نامونه بگه مثال ما را برای تعریف کردن این به کدام خاطر دوستان عزیز که در حق هم برادر با دعا باشین. میگن درخت از آب انسان از دعا میسبزد. دعا یک چیز است بهترین. خداوند در کار در عمر و جانش برکت بده که قدر کاری خیر کرد مادر خرسند کرد برادران غریب هم مادر جان به همه یک مینداری بیان نکنید. کسانی که ما را یادم کردن خداوند عمر درست شما برکت ایده زیاد چون
برکت شما خدا خوشو نکنه خدا نگهبانشون باشه فرزنداشون نگهبان باشه الله مهربان خدا در پناه خدا باشه آمین الله اکبر هزار رحمت دوستان عزیز رحمت بمون ان شاء الله که ما از همه چیزی وازمی نگذاشتیم این نفرای باشه در کامنتر بنویسن همه چیزا ما از فکر شما میگیریم سرازو بدوریم بنویسن یا لایک کامنتر درک نداره خاطر این دو داریم نام چی بود رمضان اینا رمضان جون توی شکریم کستون برو همه مودا در کار توام برنج روغن چیزو که چیزی تایز بگردو اگه زنگیر شدی ایزو نمیکشی ها پا گیزه توی شکرم سیدی تولید میشه ها کستون برو تمام بشه میریم واسه عروسی توی تماشا میکنیم بهتر خوبتر حافظی هم بیاریم نفرا اینا نگاه همه چیز و همین خاطر دوستان عزیز خداوند یار و مددگارتان خیر تا برنامه آینده دستگیر فراموش نکنید این آخران نوار ما نمیشه من میدونم که صاحبکارا شهرمردای هست که همین کاری خیر میکنن امر خیر بهترین میشه و همین خاطر الله یار و مددگارتان خیر تا برنامه آینده